امشب در 24 واکنش‌های گسترده به دومین اعدام یک معترض در ایران در فاصله 5 روز. وزرای خارجه اتحادیه اروپا از جمهوری اسلامی خواستن فوراً به اعدام‌ها خاتمه بده. اعتراضات ایرانیان از اروپا تا آمریکا به اعدام مجید رضا رهنورد، معترضان خواستار سرنگونی جمهوری اسلامی. ادامه اعتراضات در ایران، جو مدارس و دانشگاه‌ها همچنان ملتهب. و نخستین دادگاه متهم بمبگذاری لاکربی بعد از 34 سال. رئیس کمیته خانواده‌های قربانیان گفته رد پای جمهوری اسلامی در این بمبگذاری به چشم می‌خوره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم و آقایان سلام و وقت بخیر. اعدام مجید رضا رهنورد موج گسترده‌ای از واکنش‌های داخلی و بین‌المللی به همراه داشته. وزرای خارجه اتحادیه اروپا از جمهوری اسلامی خواستن فوراً به اعدام معترضان پایان بده و تمام احکام صادره رو لغو کنه. در بیانیه این وزرا اومده که اونها به شدت استفاده گسترده، وحشیانه و نامتناسب از زور از سوی جمهوری اسلامی علیه معترضان رو محکوم می‌کنند. وزیران خارجه اتحادیه اروپا همینطور گفتند با مجازات اعدام در هر زمان و شرایطی مخالفند، چون این به معنای نفی کرامت انسانیه. ما برای دومین بار شاهد این بودیم که رژیم در تهران یک نفر دیگر رو اعدام کرد بدون دادگاه منصفانه. ما میدونیم این گونه اعدام‌ها برای ترسوندن مردمه. این مردم جنایتکار نیستن. این اعدام‌ها برای ترسوندن معترضانه. این اعدام‌ها به خاطر این نیست که این افراد جنایتی مرتکب شده‌اند. به خاطر اینه که مردم اعتراض کردند و نظرشون را گفتند و میخوان مثل ما در آزادی زندگی کنند و هنوز خطر اعدام وجود داره. هنوز میخوان مردم رو بترسونند و ما در اروپا و آلمان این مسائل رو روز و شب دنبال میکنیم. واضحه که ما در کنار مردم ایران هستیم. ما امروز یک بسته تحریم جدید آماده کرده ایم. این تحریم‌ها به خصوص علیه کسانی است که در این جنایات دست دارند، مخصوص کسانی که مردم بیگناه را اعدام و سرکوب کردند. این تحریم‌ها شامل اعضای سپاه پاسداران و کسانی که در این خشونت‌ها دست دارن است. امروز نشون میدیم که در کنار مردم ایران هستیم. ما اینجا در اروپا خیلی تلاش کردیم که از مردم ایران حمایت کنیم، مردمی که میخوان در آزادی زندگی کنند. آنالینا بربوک بود، وزیر خارجه آلمان، که همین ساعتی پیش در مورد اعدام‌ها در ایران و نقض حقوق بشر صحبت می‌کرد. هانا نیومن، نماینده آلمان در پارلمان اروپا و نایب رئیس کمیته حقوق بشر این اتحادیه از آلمان با ماست. خانم نیومن، میدونم که همکاران شما، خود شما، تحریم‌های جدیدی علیه ایران وضع کردید به خاطر همین نقض قوانین بین‌المللی و نقض حقوق بشر، اما چقدر فکر می‌کنید که اینها کافی هست برای تغییر رفتار ایران؟ من فکر می‌کنم یک مسئله خیلی مهمیه که در واقع به صورت سریع واکنش نشون میدادیم و نشون بدیم بعد از اینکه اعدام اتفاق افتاد، که نشون بدیم که اتحادیه اروپا اهمیت میده و در واقع نگاه خودش رو بر نمیگردونه از وضعیتی که در ایران وجود داره و میخواد که کسایی رو که در این زمینه کاری کردند رو در واقع مجازات بکنه و به اونها رو مسئولیت قرار به در واقع مسئول بدونه. کسایی هستن اینها که در واقع شرکت کردن در سرکوب معترضین و همچنین بر علیه در واقع کسایی که در واقع در سپاه هستن و سپاه پاسداران خودش که بر علیه اقلیت‌های اتنیکی و همچنین گروه‌های مختلف مردم سرکوب ارائه دادن و در واقع سرکوب کردن مردم رو. ما اینها رو در واقع متوجه این تحریم ها کردیم. خانم نیومن، پیشتر در همین برنامه شما گفتید که در این مقطع موافق این نیستید که سفارت‌های اروپایی ها در تهران بسته بشه. میدونم که بعضیا به شما انتقاد هم میکنن در مورد این سیاست، ولی خیلی ها میگن که لازم نیست که تمام تشکیلات دیپلماتیک اروپا در تهران بسته بشه، بلکه سفرا میتونن فراخوانده بشن و همین یک پیام به تهران میده. با این اقدام چقدر موافقید؟ فرد، شما میدونید به خوبی که اگر در واقع سفارت‌های ما قبلا بیشتر از این مسئله در واقع صحبت می‌کردن، شاید میشد یک کاری در این زمینه کرد. الان
الان در واقع من فکر نمی کنم که فرستادن اونها کاری بکنه. یکی از در واقع امکانایی که وجود داره اینه که اینها رو بفرستیم و اگر این کار بکنیم به این نتیجه میرسیم که در واقع کمتر دسترسی داشته باشیم و به این میرسیم که در واقع کمتر بتونیم اهرمی داشته باشیم که تأثیر بذاریم. یکی دیگر از راهکارهایی که مخالفان جمهوری اسلامی مطرح میکنن محدود کردن دارایی‌ها و افراد نزدیک به جمهوری اسلامی هستند که تحت عنوان‌های مختلف در اروپا و همینطور آمریکای شمالی فعالیت میکنن. یک، چقدر فکر میکنید چنین کاری عملی هست و دو، آیا ازش حمایت میکنید؟ ما این چیزی هست که در واقع در موردش داریم کار میکنیم. در حال حاضر ما داریم نگاه میکنیم که در واقع به ایرانی هایی رو نگاه میکنیم که اینجا دارن کار میکنن و اینا رو در مد نظر داریم، کسایی که در واقع روابطی دارن با رژیم و اینها، داریم به اینها نگاه میکنیم که بتونیم چطوری در واقع درآمدهای اینا رو یا پولهای اینا رو اینجا فریز بکنیم و اینا رو محدود بکنیم. خانم نیومن، این مورد اخیر اعدام در کمی بیش از یک ماه طول کشید، کل روند قضاییش. وقتی نگاه میکنید به روند قضایی در ایران و اینکه چطور اینقدر سریع یک نفر محاکمه میشه، حکمش صادر میشه و بعد اعدام میشه، چه فکر میکنید در مورد جمهوری اسلامی؟ من بسیار باعث انزجار من شده این در واقع اعدام ها، این دو تا اعدامی که اخیراً انجام شدن و در واقع یکی رو اعدام کردن و بعد از اون یکی رو سریعتر انجام دادن اعدامش رو. این به نظر میرسه که تلاش جمهوری اسلامی برای این که مردم رو سرکوب بکنه و نشون میده که مردم چقدر دارن زجر میکشن از این رژیم. این خیلی اهمیت داره که ما در این زمینه صحبت بکنیم، صدامون رو بلند بکنیم و اعتراض خودمون رو نشون بدیم. این نشون میده که در واقع این سیستمی که در ایران وجود داره باید از پین بپاشه. این سیستمی که در واقع کسایی که مجرم میشن، مرتکب میشن و اونها رو مورد بازخواست قرار نمیدن، این در واقع نشون میده که ما باید بترسیم و من در واقع در این وضعیت خیلی بسیار ترسیدم. در این وضعیت به نظر میرسه که ما باید در واقع جامعه بین‌المللی رو با هم جمع بکنیم کنار هم و مسائل ایران رو به صورت دقیق‌تر مد نظر قرار بگیریم و اونها رو در واقع مطالعه بکنیم به صورت خیلی دقیق‌تر و در مقابل پروپاگاندای رژیم جمهوری اسلامی وایسیم که بشه اعدام ها رو متوقف کرد. خانم نیومن، یکی از نهادهای جدیدی که تحت تحریم های اتحادیه اروپا قرار گرفته همین امروز صدا و سیمای جمهوری اسلامی هست. همین الان که با شما دارم صحبت میکنم، شبکه‌های داخلی و برون مرزی صدا و سیمای جمهوری اسلامی رو بعضی ماهواره‌هایی که اپراتورهای اونها اروپایی هستند در جاهای مثل فرانسه و لوکزامبورگ در حال فعالیت هستند. آیا حالا که این تحریم ها وضع شده شما به شرکت‌های اروپایی فشار خواهید آورد که دیگر به صدا و سیما خدمات ندن؟ این یک قدمی هست که ما قطعاً برخواهیم داشت و می‌خوایم که به این کار رو انجام بدیم. ما به این سمت پیش خواهیم کرد که در واقع نه تنها کسایی رو که اینجا هستن در واقع و دارن فعالیت‌هایی رو انجام میدن اینها رو متوقف بکنیم و همچنین در واقع هر نوع در واقع تعامل اقتصادی رو در این زمینه متوقف بکنیم که این باعث میشه که این مسئله بسیار بهتر اجرا بشه و همچنین در واقع کسایی رو که اینجا سفر میکنن اینها رو هم متوقف بکنیم. هانا نیومن، نماینده آلمان در پارلمان اروپا و نایب رئیس کمیته حقوق بشر اتحادیه اروپا، ممنونم از شما. با انتشار خبر اعدام مجیدرضا رهنورد، گروهی از معترضان در چند نقطه در داخل ایران از جمله در تهران و دیگر مناطق تجمع کردند و شعارهایی بر ضد حکومت سر دادند. راهپیمایی سکوت گوهردشت 21 راهپیمایی سکوت. مرگ بر خامنه‌ای.
جوابش انقلابه. در دانشگاه هنر تهران گروهی از دانشجویان آهنگ‌های انقلابی خوندند و در دانشگاه ریاضی دانشگاه بهشتی تجمع دانشجویان در اعتراض به بازداشت پارسا شجاع‌الدین با دخالت نیروهای امنیتی و حراست همراه شد. نافرمانی کنشگری پیکار تا برابری، نافرمانی کنشگری پیکار تا برابری. کارگردان شو اتحاد اتحاد، کارگردان شو اتحاد اتحاد، کارگردان شو اتحاد اتحاد. مقاومت زندگی سوای زندگی، مقاومت زندگی سوای. دیداشون بیاد هر دانشجو قوی‌تر. جنجیان آزادی، جنجیان آزادی، جنجیان آزادی، جنجیان آزادی. با تعلیق و کمیته دانشجویان دانشگاه نوشیروانی بابل هم با نصب تصاویر مجید رضا رهنورد و محسن شکاری به اعدام این دو شهروند اعتراض کردند. علی افشاری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ماست. آقای افشاری، به نظر نمیاد که تمام این فشارهای بین‌المللی و داخلی خیلی در موضع جمهوری اسلامی تاثیر گذاشته باشه؟ در کمتر از یک ماه یک نفر رو محاکمه میکنن، حکم اعدامش رو صادر میکنن، به اجرای احکام میفرستن و بعد اعدام. خب با توجه بکنیم که ما با نظامی طرف هستیم که همیشه که از ابزارهای اصلیش برای بقای خودش، برای تداوم حکمرانی خودش، اعدام، کشتار، شکنجه، بازداشت و انواع اقسام روش‌های اذیت و آزار بود. یعنی واقعا نظام مختصر جمهوری اسلامی همیشه این کار رو کرده و الان که در بزرگترین بحران سیاسی خودش گرفتار شده و بیشتر به این سمت میره، به خصوص که نهاد ولایت فقیه و شخص خامنه‌ای در طول سالیان گذشته عملا جمهوری اسلامی رو به سمتی هدایت کرده که در موقعیت مرگ و زندگی هست. هر انعطاف و گشایش کوچیکی هم که انجام بده این متوقف نمیشه تا به تغییرات بزرگ منتهی بشه. بنابراین اتکاش گذاشته بر این که هرچه بیشتر دوباره ماشین اعدامش را راه بیاندازه و جلو بره. که البته به حال واکنش‌هایی که انجام شده تا کنون اگرچه نتونست به هدف اصلی خودش برسه ولی بی تأثیر هم نبوده. همین که ما مرتب می‌بینیم رسانه‌های حکومتی مثل فارس نیوز و غیره مرتب فعال هستند که توجیه بکنن یا پاسخی بدن به مخالفان، به منتقدان، به کسانی که چه از مواضع انقلابی و اپوزیسیونی، چه کسانی که به حال درون نظام هستن، موضع اصلاح طلبانه یا اخلاقی با این احکام اعدام مخالفت کردن، به زعم خودش اونها رو خنثی بکنن. این واکنش‌ها نشون میده که نه واکنش‌های رسانه‌های حکومتی که شبه امنیتی هم هستن نشون میده که به حال این مخالفت‌ها بی تاثیر نبود. آقای افشاری، دیگه تقریبا نهادی در جمهوری اسلامی نمونده که تحریم نباشه، از سوی ایالات متحده آمریکا، کانادا و الان خب اروپایی‌ها هم اقدامات مشابهی دارن میکنن. دائما هم میگن محکوم میکنیم، نگران هستیم و چیزی بیشتر از تحریم به نظر نمیاد در دستشون باشه. اگر این شرایط همینطوری ادامه پیدا بکنه، چقدر فکر میکنید این فشارها به خصوص بر اروپایی‌ها که سفراشون از تهران فرا بخونن یا اقدامات بیشتری بکنن ممکنه با استقبال بیشتری در بین قانونگذاران اروپایی روبرو بشه؟ حالا من فکر میکنم به حال این که اونها به اون نقطه، یعنی به حال اونها که به حال امروز هم باز یک سری جدیدی از تحریم ها رو تصویب کردن در سطح اروپا
اونها فشارها رو بیشتر میکنن، رابطه بحرانی تر میشه. ولی اینکه به سمت تعطیلی سفارتخونه‌ها برن، من در افق زمانی کوتاه مدت این رو نمیبینم، چون در کنار به توجهشون به ملاحظات حقوق بشری یک سری ملاحظات امنیتی هم دارن، از اینکه برنامه هسته جمهوری اسلامی در مسیر حساس و پرخطر گسترش پیدا بکنه، جلوتر بره. خب این هم برای اونها یک عامل باعث نگرانی هست که به حال کار رو میکشونه به یک چه بسا رویاروهای نظامی با ریسک‌های بزرگ و محاسبه نشده. بنابراین به حال اون و از طرف دیگه هم اونها یعنی معمولا در همه جای دنیا، نه فقط برای شرایط خاص امروز ایران، موقعی چنین اقداماتی میشه که یک حرکت انقلابی بزرگ رخ داده و واقعا نظام سیاسی مستقر دچار مشکلات بزرگی شده و عملا کنترل امور از دست داده. خب ما به لحاظ داخلی هم هنوز تا اون نقطه فاصله داریم، فاصله هم یه فاصله قابل اعتنایی هست. ولی به هر حال موضع‌گیری هایی که اونها میکنن یک سری محدودیت ها رو مقابل جمهوری اسلامی میگذاره و چه بسا اگر فرض بکنه، چون ما در همون بولتنی که محرمانه‌ای که افشا شد، حرفتون رو قطع می‌کنم آقای افشاری، ولی این داستان مرغ و تخم مرغ نیست، برای اینکه به هر حال جمهوری اسلامی هم بدون فشارهای بین‌المللی جدی که مشکل جدی براش ایجاد بکنه همچنان به اعدام و سرکوب ادامه میده دیگه و همین شرایط رو برای معترضان دشوارتر میکنه. خب این رابطه رو شاید بشه به این گونه دید، ولی بحث برنامه من مهمتر این هستش که خارجی اثرگذار هست ولی تعیین کننده نیست. یعنی تا زمانی که یک فشار داخلی بزرگی به وجود نیاد، یعنی موازنه قوا و تغییر اساسی پیدا نکنه، دستگاه سرکوب دچار مشکل جدی نشه، خارجی نمیتونه به تنهایی خودش باعث تغییرات بزرگی بشه. اما اینکه در این مقطع اروپا فشارش رو گذاشته، روابط داره غیر عادی میشه، جمهوری اسلامی امکانش از ناحیه به هر حال اروپا امکاناتی رو دیگه نداره برای مانور دادن، این اثرگذار هست. یعنی هم روحیه مخالفین رو افزایش میده، هم روحیه نیروی حکومت رو کم میکنه. اما باز تاکید میکنم حتی اگه اروپا فردا سفارتخونه ها رو ببندن در تهران، به هیچ عنوان ضمانتی وجود نداره که احکام اعدام دیگه اجرا نشه، چه بسا حتی حکومت در اون مقطع برخوردهای تندتری رو هم بکنه. و در نظر بگیریم که جمهوری اسلامی به حال با غرب همیشه روابطش بحرانی بوده. شاید مثلا روسیه و چین اونها هم حتی باز به نظر در موقع تعیین کننده نیستن، ولی اگر اونها به سمت قطع رابطه دیپلماتیک با جمهوری اسلامی برن، خب اثرگذاری بیشتری با این نظام با این مختصاتش داره. اما باز من یه چیزی رو تاکید میکنم، در این مقوله ها به نظر من اثرگذاری ما 0 و 100 نباید ببینیم و این مسیر رو هم یک مسیر نسبتا زمانمندی باید ببینیم. یعنی اگر ما فرض رو بر این گذاشته بودیم که قرار هست با این جنبش انقلابی جمهوری اسلامی ثابت بشه، خب طبیعتا جای بحثا هست. اما اگر بر این نبوده که این حرکت یک ضربه کاری رو میزنه، در یک پروسه زمانی آماده میکنه فضا رو برای اون ضربه آخر و نهایی و در این مقطع حکومت رو فرسوده میکنه، توان سرکوبش رو مصرف میکنه، مشکلات رو براش بیشتر میکنه، ریزش در درون پایگاه اجتماعیش گسترش میده. اگر از این زاویه ببینیم، هم حرکت داخلی موثر بوده، هم فشارهای خارجی. منتها در نظر بگیرید در همون بولتن خبرگزاری فارس که به حال افشا شد، در اونجا خبری رو درج کرده بودن که قوه قضاییه فهرست 80 نفر رو داده بوده که به اتهام محاربه اینا محکوم بشن به رهبری. یعنی قشنگ خودش نشون میده که پشت پرده این دادگاه فرمایشی چه هست، که اونجا ذکر کرده بودن که خامنه گفته 80 تا زیاد هست و این عدد باید کم بشه. و هر چقدر این فشارهای داخلی به خارج بیشتر بشه، حداقل میشه تعداد قربانیان بالقوه این ماشین اعدام رو کاهش داد. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، ممنونم. شماری از ایرانیان خارج از ایران هم ساعتی بعد از اعلام اعدام مجیدرضا رهنورد دست به تجمع اعتراضی زدند. جمعی از ایرانیان لندن هم تحصن 5 روزه‌ای رو در مقابل سازمان عفو بین‌الملل از امروز صبح آغاز کردند. دوشنبه 12 دسامبر جلوی دفتر سازمان عفو بین‌الملل لندن یک اعتصاب نشسته اینجا داریم برای 5 روز که کم کم بچه ها اجتماع میکنن. از هر فرقه و دسته اینجا هستیم ما.
اسامی کشته شدگانی که اعلام شده، چون میدونیم خیلی از کشته شدگان هیچ وقت اسمشون اعلام نخواهد شد و ما همه رو اینجا نداریم، ولی تا اونجایی که از هر گوشه و کناری اسما به دستمون رسیده اینجا رو این پارچه نوشته شده. جمعی از ایرانیان امروز در اعتراض به اعدام‌ها از جمله اعدام مجیدرضا رهنورد معترض 23 ساله مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی اینجا در واشنگتن دی سی هم تجمع کردند. ایرانیان مقیم واشنگتن دی سی در روزهای قبل هم تجمع‌هایی در اعتراض به اعدام محسن شکاری برگزار کرده بودند. همکارم سمیرا قرایی از مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی با ما. سمیرا، می‌بینم که پشت سرت هنوز هم جمعیت هستند. همینطوره فردا جمعیت از ساعت 3 اینجا جمع شدن. الان اندکی مونده به ساعت 4 جمعیت شاید بشه گفتش که بیش از 200 نفر در این 40 اندی دقیقه دور هم جمع شدند. اما چیزی که به نظر من میرسه مسئله تعداد افرادی که اینجا حاضر شدن نیست که تعداد کمی هستن یا زیاد. هر فرد چیزی که به نظر من آمد این هست که سرشار از خشم و احساسات افراد وقتی به هم میرسیدن هم رو در آغوش میگرفتن. تعداد زیادی رو من دیدم اینجا که با دیدن همدیگه گریه میکردند و شعارهایی که میدادند بیشتر از این که حالا صدای متحد جمعیت بخواد توجه رو جلب بکنه، هر صدای یک فرد بود که بسیار با صدای رسا بلند و خشمگینی شعارهایی رو میدادند. مرگ بر جمهوری اسلامی که الان هم دارید میشنوید، مرگ بر کل نظام. مجیدرضا رو بردن، جنازش رو آوردن. اینها شعارهایی است که دارن میدن، پلاکاردهای گوناگونی به همراه دارند و دو خانم هم در جلوی جمعیت ایستادن که چشمای خودشون رو با چشمبند سیاه بستند و مسئله و عمل اعدام رو دارند بازی میکنن. در واقع نمایشی از اون چه که بر محسن شکاری گذشت، از اون چه که بر مجیدرضا رهنورد گذشت و دارن این رو تداعی میکنن. یکی از افرادی که اینجا حاضر بود با من الان یک صحبتی خواهد کرد. آقای رضا سامی هستند که اینجا حاضر شدن. فرداد آقای سامی، برامون بگید که برای چی امروز اینجا آمدید؟ خیلی فاصله کوتاهی بود زمانی که فراخوان رو دادند تا شما جمع بشید. برای چی آمدید اینجا؟ ببینید، به قول فریدون مشیری صحبت از پژمردن یک برگ نیست و همه دنیا باید بدونه که جمهوری اسلامی داره مردم رو به دلیل مطالبه ابتدایی ترین حقوق انسانی خودشون شکنجه میده و میکشه. هر کسی که در برابر این وضعیت سکوت کنه قطعاً نشاید که نامش نهند آدمی. بله، خیلی ممنونم از شما. فرداد، این در حال این تجمع ایرانی‌های آمریکا داره اینجا برگزار میشه که هنوز ساعت نزدیک به 4 ما بیانیه‌ای از سمت وزارت خارجه آمریکا نداشتیم. هنوز واکنشی از سوی دولت مردان آمریکایی نداشتیم، به رغم اینکه در اروپا امروز شاهد تحریم‌هایی بودیم، شاهد واکنش‌های گسترده بودیم از سوی وزیر خارجه آلمان، اما همچنان از سوی مقام‌های دولت بایدن ما چیزی نشنیدیم تا این لحظه. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی. تجمعات ایرانیان خارج از کشور در چندین نقطه جهان در اعلام همبستگی از معترضان در ایران و اعتراض به روند رسیدگی به پرونده متهمان ادامه دارد، از جمله در سوئد، دانمارک و آلمان. Your silence
ساعتی بعد از اعدام مجیدرضا رهنورد، ایرانیان خارج از کشور اعتراضاتشون رو در نقاطی مثل دانمارک، برلین و لندن شروع کردند. هیلل نوئر، مدیر اجرایی دیدبان سازمان ملل متحد از ژنو با ماست. ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم شما صدای بسیار رسایی بودید در این مدت در اعتراض به جمهوری اسلامی، از جمله در شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد. چه فکر می‌کنید در مورد ادامه حضور ایران در سازمان‌های بین‌المللی، از جمله نهاد موقعیت زن در سازمان ملل متحد؟ سوال رو میشه دوباره تکرار بکنین؟ چطوری این من میخوام که بهتر سوال رو متوجه بشم. عرض کردم که نظرتون در مورد ادامه حضور ایران در نهادهای مثل نهاد مقام زن در سازمان ملل متحد چه هست؟ آیا فکر میکنید که جامعه جهانی باید جمهوری اسلامی رو بیرون بکنه؟ بله، مطلقاً. 1 سال پیش در ماه آوریل 2021 جمهوری اسلامی به عنوان یکی از اعضای این در واقع سازمانی که مرتبط به سازمان ملل برای حقوق زنان و شأن زنان انتخاب شد، کسی در این زمینه صحبت نکرد. این ما بودیم که در واقع در این زمینه صحبت کردیم. کسی به جز ما در این زمینه اصلا صداش در نیومد. ما این سکوت رو شکستیم و گفتیم که این یک وضعیت، یک در واقع انتخاب خیلی بدیه. این رژیم دشمن زنان هست و ما در واقع در این زمینه خیلی تقاضا کردیم از همون موقع که این رژیم رو اخراج بکنن و همچنین در واقع این چهارشنبه میخوام در این زمینه در واقع فعالیت بکنیم و من معتقد هستم که باید اخراج بشه و اخراج میشه و در واقع کشورهای دیگه‌ای هم که در این زمینه به این شیوه رفتار میکنن باید در واقع اخراج بشن. چرا که اینها دارن این بلاهای مختلفی رو از جمله کشتن، زندانی کردن، شکنجه کردن و در واقع تمام مسائلی که در حقوق اونها رو زیر پا میذاره، حقوق بنیادینشون رو دارن انجام میدن برای زنها و به همین دلیل اینها باید در واقع اخراج بشن و داره اتفاق میفته با تشکر از در واقع تلاشی که در این زمین انجام شده. آقای نوئر، بسیاری از معترضان دارن میگن که سازمان‌های بین‌المللی به خصوص سازمان ملل یا اقدامی نمی‌کنن یا خیلی کم اقدام می‌کنن و در بهترین حالت ممکنه بگن که ابراز نگرانی می‌کنن و محکوم می‌کنن. دولت‌های غربی هم چیزی به نظر نمیاد بیشتر از تحریم تا اینجا در دستشون بوده باشه. چه فکر می‌کنید؟ چه کاری بیشتر از اینی فکر می‌کنید جامعه جهانی میتونه بکنه برای فشار آوردن بر جمهوری اسلامی و کمک به معترضان؟ من فکر میکنم که در سازمان‌های بین‌المللی وجود دارن و در واقع جامعه بین‌الملل بخش‌های مختلفی رو داره که میتونن کارهای مختلفی رو انجام بدن. ما در ژنو در این زمینه صحبت کردیم که در واقع
در سازمان‌های مختلفی که در ژنو وجود دارد، در واقع سازمان‌های بین‌المللی که رژیم‌های دیکتاتوری هم متأسفانه در اینها نمایندگی دارن و در اونها ریاست رو به عهده دارن، ما در واقع با اونها صحبت کردیم و خواستیم که در واقع در این زمینه‌ای که در ایران در زمینه مسئولی که در ایران اتفاق میفته برن و اونجا تحقیق بکنن. ممکنه این مسئله زود انجام نگیره ولی در آینده باید این مسئله اتفاق بیفته. این باعث میشه که در واقع کسایی که در این زمینه دارن فعال میکنن روحیه بگیرن و در واقع رژیم رو باعث میشه که روحیه‌اش رو از دست بده و کمک میکنه به اونهایی که دارن دفاع میکنن از حقوق خودشون در ایران. و همچنین این در واقع نشون میده که جامعه بین‌المللی آگاه هست و همچنین دموکراسی‌های جهان باید سفرای کشور و سفرای رژیم ایران رو بندازن بیرون از کشورهای خودشون رو، اینا رو که دارن نمایندگی میکنن در واقع جمهوری اسلامی رو، و همچنین باید سپاه پاسداران رو هم به عنوان یک سازمان تروریستی اعلام بکنن و همچنین متوقف بکنن فرزندان مسئولین رژیم رو که بتونن به راحتی برن کانادا، اروپا و جای مختلفی و از پولایی که از مردم ایران دزدیدن اونجا برای خودشون خونه و مستقلات و چیزای مختلف بخرن. اینها که مسائلی هستن که باید انجام بدن در صورتی که در واقع مردمی که دارن دنبال پناهندگی میگیرن رو هم بتونن اونجا به خودشون بهشون کمک بکنن و اونجا بهشون پناهندگی بدن. اینها ابزارهایی هستن که میتونن استفاده بکنن ازشون. ما هم داریم در این زمینه تلاش میکنیم که استفاده بشه از این ابزارها. این رژیم در نهایت فرو میپاشه، این سوالی در این زمینه وجود نداره. این حتمیه که این رژیم فرو میپاشه، این رو همه میدونن و در واقع این تروریست ها بعد از این که این رژیم فرو میپاشه باید مورد بازخواست قرار بگیرن و در واقع مثل همین چیزی که در واقع در آفریقا اتفاق افتاد، در آفریقای جنوبی اتفاق افتاد و همچنین در واقع این چیزی رو که باید با پوتین انجام میدن با ایران انجام بدن. آقای نور، قبل از اینکه برید میخوام اینو بهتون بگم، پیش از شما اتفاقا داشتم با یکی از نماینده‌های اتحادیه اروپا خانم نیومن صحبت می‌کردم، هان نیومن. او معتقد هست که اگر سفرای اروپایی از تهران فراخوانده بشن یا سفارتخانه‌های جمهوری اسلامی در غرب کاملا بسته بشن، هیچ راه ارتباطی و فشار دیپلماتیک دیگری اروپایی‌ها نخواهند داشت در ایران و ممکنه ایران رو به سمت کره شمالی شدن هدایت بکنه. چه هست واکنش شما به چنین نگرانی‌هایی؟ من قطعا با این مخالف هستم به صورت شدید. این رژیمی هست که در واقع از روابطش با جامعه بین‌الملل و در واقع کشورهای غربی داره استفاده میکنه که مردم خودش رو سرکوب بکنه. اینها رو داره ازش سوء استفاده میکنه، داره از این به عنوان یک گروگان استفاده میکنه و در واقع داره از این استفاده میکنه، از این بحث سلاح هسته‌ای که در واقع میگه که اگر شما با ما به یک جای نرسین ما در واقع به پیش خواهیم رفت و این بمب هسته‌ای رو شروع میکنیم و این در واقع وضعیت داره ما رو به سمتی میبره که انگار دموکراسی های ما در واقع دارن منفعل میشن در زمینه و نمیتونن هیچ کاری رو انجام بدن در این زمینه. من با خانم هانانیون سر خیلی مسائل مختلف هم عقیده هستم، ولی در زمینه مشخصا مخالف هستم با ایشون خانم خیلی خوبی هستن، ولی خب در این زمینه ما اختلاف نظر داریم. اونها در ایرانی‌ها میدونیم که در واقع دارن مردم خودشون رو میکشن این رژیم و دارن شکنجه میکنن و همچنین در واقع دارن ایرانی‌های اروپایی رو اونجا دارن میدوزن. نازنین رادکلیف، مریم خانم و کسای دیگه که در اونجا هستن رو اینها دارن در واقع به گروگان میگیرن و گروگان گرفتن. اینها دارن در واقع سر اروپایی‌ها دارن کلا میذارن. هیچ ابزاری و هیچ اهرامی در این زمینه وجود نداره که اینها استفاده بکنن و در واقع اینها دارن این روابط رو دارن ازش سوء استفاده میکنن و هیچ فایده‌ای دیگه هم برای جامعه بین‌الملل نداره. من فکر میکنم که خیلی هم مفید خواهد بود اگر اینها رو بندازن بیرون، این سفرا رو، چرا که اونها تروریست هستن، نشون دادن که اینها تروریست هستن و در فعالیت‌های تروری در 1990 در واقع فعالیت داشتن و هیچ چیز مثبتی در مورد حضور اونها اینجا وجود نداره. هیلل نوئر، مدیر اجرایی دیدبان سازمان ملل از ژنو سوئیس، ممنونم از شما.
در این روزهای گذشته نقش وکلای تسخیری در دادگاه‌های معترضان که اخیراً به صدور احکام اعدام به اتهام محاربه منجر شده با انتقادات بیشتری همراه شده. در بعضی از دادگاه‌ها از جمله دادگاه حمید قره حسنلو وکیل تسخیری به جای دفاع از متهم با دادستان و قاضی همراه شده تا متهم رو مجاب کنند که بپذیره گناهکار بوده. در مورد پرونده مجید رضا رهنورد هم وکیل تسخیری در دادگاه به جای دفاع از او گفته بود که مستندات پرونده کامله و در روز حادثه چاقو با خود حمل می‌کرده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ماست. آقای آرامش، گمان می‌کنم برای هر وکیلی دود از سر آدم بلند میشه وقتی می‌بینه که یک وکیل این چنین داره با دادستان همراهی میکنه و بعد کل روند قضایی هم 1 ماه برای یه حکم سنگینی مثل اعدام. نمیدونم بگم شرم‌آور یا بی‌شرمانه، واقعا ظالمانه است. این اتفاق هم ظالمانه است، هم در یک سیستم قضایی اتفاق میفته که در اون به خصوص در قضای جزاییش توحش هست، قطع دست هست، در حساب احکام سنگسار هست و اینطور میبینید که اینها رو میان با شواهد بسیار معدود، با یک متهم تحت فشار و شکنجه، از دستگیری تا اعدام بین 30 تا 75 روز میتونه اینجا طول بکشه. یعنی دستگیر بشن، محاکم تفهیم اتهام بشن، محاکمه بشن، درخواست فرجام به اینا داده بشه و در بسیاری از کشورهای دیگه مثل ایالات متحده اگر شاید بره درخواست فرجام از دیوان عالی کشور یا دیوان عالی ایالتی هم دوباره داده بشه. این یک پروسه است که در یک کشوری مثل ایالات متحده چند سال طول میکشه، به خصوص اون ایالاتی که اعدام دارن. خیلی از ایالات که اعدام درشون نیست. در بسیاری از اروپای غربی من اون واژه دنیای آزاد، اصطلاح دنیای آزاد استفاده میکنم، مثلا اعدام دیگه لغو شده. ولی در همون ایالات متحده هم که در بعضی ایالات هنوز اعدام هست، پروسه زندانی نگه داشتن و پروسه زندانی ابد نگه داشتن اینها بعضی موقع کم خرج‌تره تا پروسه اعدام، چون دولت موظف هم هست که تمام هزینه وکلای اون متهم رو بده. تمامی فرجام‌خواهی‌ها در این 10 سال 13 14 سالی که طول میکشه تا کسی رو اعدام بکنن، مثلا در کالیفرنیا کسی بود که در دهه 80 میلادی قتل عمد چند نفر انجام داده بود، شواهد مدارم کامل بود، خودش هم اذعان کرده بود، 20 اندی سال طول کشید، فرجام‌های مختلف، دوباره فرجام‌های مختلف. این واقعا ظالمانه است. یعنی سیستم عدالت نیست، سیستم دادگستری نیست، سیستم بیدادیه. من که داشتم امروز میخوندم اولین واکنشم این بود که چطور یک وکیل، این دیگه مسئله مذاکره و کاهش اون جرم و کاهش وزن نیست، ما بهش میگیم پلی اگریمنت. اینجا شما میرید با دادستان مذاکره میکنید، با هم دیگه شاید بتونید از وزن جرم متهم از که میشه موکل شما بکاهید. ولی ایشون وکیلش میره در دادگاه میگه بله کرده، معذرت میخواد، کارت آشپزخونه بوده. یعنی کاملا دارد اقرار میکنن. بعد از اینکه و به اضافه اینکه بیشتر همدستی و همکاری داره با دادستانی تا با وکیل خودش. یکی از چیزایی که در امریکا مقداری هم خیلی سخته درک کردنش، ولی برای اونایی که وکیلن میبینن چرا شما حتی اگر یک موکل هم داشته باشید که یک گناهی هم کرده باشه، معمولا ایالت به ایالت فرق میکنه، ولی در ایالتی مثل کالیفرنیا حتی اگر اون موکل فوت هم بکنه شما هنوز نمیتونید اسرار او را، حالا هر چقدر اون اسرار منحوس و منفور باشن، نمیتونید به کسی بگید کیو کشته، چه کرده، کیو کجا دفن کرده، واقعا نمیتونید بگید. چرا؟ چون این یک به قول معروف رابطه است مقدس از نظر قانون بین وکیل و موکل. اینجا وکیل میره در دادگاه میگه ایشون بله قتل کرده و احساساتی شده و چاقوش انقدر بوده و من واقعا این رو هم ظالمانه دیدم و هم یک کمدی واقعا دردناکه. ممنونم از شما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن. پیشتر هم گفتگویی داشتم با باب بلکمن، نماینده حزب محافظه‌کار پارلمان بریتانیا، و از او درباره موضع دولت بریتانیا در برابر جمهوری اسلامی و احتمال بستن سفارتخانه‌های ایران در بریتانیا و اروپا پرسیدم. بله موافقم. من فکر میکنم ما باید قدرتمندترین پیام‌ها رو به جمهوری اسلامی بدیم. رفتار اونا کاملا غیر قابل قبوله. همونطور که گفتید بعضی افراد هستن که استدلالشون اینه که ما باید سفارتخونه‌ها رو باز نگه داریم و اجازه بدیم کارکنانمون در محل بمونن تا به افرادی که در ایران تحت ظلم هستن کمک کنن. من اما فکر میکنم ما باید رژیم رو به هر شکل ممکن منزوی کنیم. ما باید سفرا و نمایندگان ایران رو احضار کنیم و بهشون بگیم رفتار دولت شما غیر قابل قبوله. اونها رو باید اخراج کنیم.
میدونید که تهدیدات زیادی الان علیه ایرانیان در خارج از ایران هم وجود داره. در همون بریتانیا که شما زندگی میکنید، بیرون ساختمان ما در مرکز لندن الان پلیس مسلح هست به خاطر تهدیداتی که علیه خبرنگاران ایران اینترنشنال وجود داره. چقدر نگران این تهدیدهای جمهوری اسلامی در خاک اروپا هستید؟ Yes, I think the two things are the government, the UK government has taken action. دو مسئله وجود داره. یکی اینکه واضحاً دولت بریتانیا علیه پلیس گشت ارشاد در ایران اقدام کرده و تعدادی از مقامات ذی‌ربط هم هدف تحریم‌ها قرار گرفتن. جمهوری اسلامی در انتقام تعدادی از شهروندان بریتانیایی از جمله خود من رو تحریم کرده. همزمان ما الان به جایی رسیدیم که معترضان ایرانی، پناهندگان، کسانی که از جمهوری اسلامی فرار کردن و حالا مراکز مشاوره و مراکز حمایتی درست کردن، ممکنه یک موضع سیاسی در برابر جمهوری اسلامی داشته باشن و این به افزایش تهدیدات سپاه پاسداران در منطقه دامن بزنه و حالا همونطور که اشاره کردید ما نیروهای پلیس مسلح رو برای حفاظت از اونها به کار گرفتیم. این واقعا غیر قابل قبوله و به نظر من راه حل اینه که سپاه پاسداران رو به عنوان یک نهاد تروریستی معرفی کنیم. اموال و دارایی‌هاشون در لندن و بقیه شهرها رو جمع‌آوری کنیم و اونها رو برای کمک به مردم ایران استفاده کنیم. ما باید شفاف‌ترین و قدرتمندترین پیغام‌ها رو به جمهوری اسلامی ارسال کنیم. برای مثال بحث برجام هنوز در جریانه. این مذاکرات باید متوقف بشه. ما نمیتونیم با چنین رژیمی چانه بزنیم یا مذاکره کنیم. به مذاکرات اشاره کردید. طبیعتا مهمترین مذاکرات هسته‌ای هست. هرچند الان در حال حاضر مذاکرات بین ایالات متحده و ایران، مذاکرات غیر مستقیم، عملا متوقف شده، اما هنوز نمرده این مذاکرات. آیا فکر می‌کنید که طرفای درگیر در مذاکرات احیای برجام باید به طور کامل از میز مذاکرات برن کنار و این مذاکرات رو پایان یافته تلقی بکنن؟ من از اول هم با برجام مخالف بودم، چون به نظرم تنها کاری که میکرد به تعویق انداختن ایران برای ساخت سلاح هسته‌ای بود. همونطور که ثابت شد ایران مکررن قوانین و تعهداتش در برجامی که وجود داشت رو زیر پا گذاشت. در مورد مذاکرات کنونی، جو بایدن رئیس جمهور آمریکا در زمان اوباما معاون رئیس جمهور بود و مسئولیت بخش زیادی از مذاکرات برجام قبلی به عهده اونه. خب بله، اون حالا منافع شخصی خودش رو در این مسئله داره تا مطمئن بشه که کارش به نتیجه میرسه. اساساً جوری که این قرارداد نوشته شده قابل اعتماد نیست و باید به طور کل از دستور کار خارج بشه. تمام متحدان ما باید ردش کنن و بهش نه بگن و شدیدترین اقدامات برای منزوی کردن جمهوری اسلامی باید صورت بگیره. میدونم که جمهوری اسلامی دوستان چندانی در جهان به خصوص در غرب نداره، اما بالاخره در این 4 دهه جهان کم و بیش میدونه که چطوری باید با تهران معامله بکنه. فکر میکنید واقعاً چقدر غربی ها الان آماده یک انقلاب یا یک سرنگونی برای جمهوری اسلامی هستن؟ من شخصا از فروپاشی این رژیم و کلیتش استقبال میکنم. سوال اینه که کی جاشون رو میگیره؟ به نظر من اگه انقلابی وجود داشته باشه که من امیدوارم اینطور باشه، به نوعی باید باشه که قدرت با صلح به گروه بعدی منتقل بشه و بعد یک انتخابات مناسب وجود داشته باشه که نشون بده خواسته های مردم ایران چیه. ببینید الان زنان بسیار شجاع ایرانی این شورش ها رو رهبری میکنن و این قدرت اونها رو نشون میده. مشکل الان اینه که سپاه پاسداران امیدواره با اعدام‌های جمعی بتونه معترضان رو سرکوب کنه. به نظر من این اصلا سازنده نیست و به ضرر رژیم تموم میشه، چون ما میدونیم کشتار اولین شهید این اعتراضات فضا رو برای اعتراضات گسترده زنان در آینده مستعد میکنه. زنانی که در کشور خودشون شهروند درجه 2 به حساب میان. مسئله کمبود نیروهای امنیتی در ایران هم هست و مسئله فقط اینه که کی این شورش‌ها به یک انقلاب بی‌برو برگرد منجر میشن و رژیم کنونی رو برمیندازن و همونطور که در گذشته هم دیدیم مسئله‌ایه که خیلی سریع میتونه اتفاق بیفته. با بلکمن بود، نماینده محافظه‌کار پارلمان بریتانیا. نخستین جلسه دادگاه متهم بمبگذاری لاکربی در شهر الکساندریا در ایالت ویرجینیا برگزار میشه. ابو عقیله شهروند لیبی متهم به ساخت بمبیه که هواپیمای مسافربری پن امریکن رو در سال 1988 بر فراز اسکاتلند منفجر کرد. رئیس کمیته خانواده قربانیان لاکربی به فاکس نیوز گفته که رد پای جمهوری اسلامی در جریان این واقعه تروریستی به چشم می‌خوره. او گفته از رئیس جمهوری بایدن و FBI انتظار داره در مورد دست داشتن احتمالی ایران در پرونده این بمبگذاری شفاف سازی کنه.
بعضی منابع دیگر هم سالهاست که در مورد نقش جمهوری اسلامی در بمبگذاری لاکربی تحقیق می‌کنند. با این حال اسم ایران تا حالا به عنوان متهم اصلی وارد این پرونده نشده. خب بریم به کنگره آمریکا. همکارم آرش علایی از جا به ما پیوسته. آرش، سوال اول، چرا اینقدر طول کشید تا محاکمه به اینجا بکشه؟ ببین، زمانی که این بمبگذاری اتفاق افتاد در سال 1988 هنوز دیکتاتور لیبی سر کار بود، معمر قذافی. رابطه‌اش خوب نبود با غرب رو تهدید می‌کرد بارها و بارها به اینکه بخواد بمب اتم بسازه، اصطلاحاً کشتار جمعی بسازه. به هر جهت رابطه لیبی با غرب همینجور کجدار و مریض ادامه پیدا کرد تا حدودای سال 2012 که معمر قذافی هنوز سر کار بود و اون موقع که سرنگون شد تازه نیروهای لیبی آزاد تونستن بعضی از افسران اطلاعاتی سازمان اطلاعاتی معمر قذافی رو دستگیر کنن، از جمله ابو عقیله و اون افسر اطلاعاتی که ابو عقیله رو در واقع مصاب و بازجویی کرده بود. یکی از اتهاماتی که موقع به ابو عقیله زده بودن پرونده لاکربی بود و آقای ابو عقیله اونجا چندین بار در صحبت ها و گفتگوی خودش با افسران اطلاعاتی لیبی اعتراف کرده بود که بمبی رو به درخواست سازمان اطلاعاتی لیبی ساخته است. اون بمب رو از شهر تریپولی به جزیره مالتا برده. دو مظنون دیگر اون بمب رو از ایشون تحویل گرفتن و قرار بوده که اون بمب 11 ساعت بعد از اینکه تحویل داده شده منفجر بشه. 11 ساعت بعد موقعی بودی که هواپیمای پن امریکن روی اسکاتلند داشته پرواز می‌کرده. در واقع الان ما 34مین سالگرد این بمبگذاری رو داریم. قرار بود بیاد به آمریکا. 259 نفر خدمه و سرنشین هواپیما به علاوه 11 نفر که روی زمین بودن وقتی هواپیماشون سقوط کرد کشته شدن. 270 نفر کشته شده بودن. تا سال 2012 طول کشید تا بالاخره لیبیایی‌ها این اطلاعات از ابو عقیله بگیرن. 2 سال پیش تنها وزارت دادگستری آمریکا تونست این مدارک دست پیدا کنه. بر اساس اونها FBI کیفرخواستی رو صادر کرد و بالاخره بعد از 2 سال الان موفق شدن که ابو عقیله رو بیارن به آمریکا. از همون ابتدای حادثه لاکربی بسیار انگشت اتهام رو متوجه جمهوری اسلامی میدونستن. هنوز هم تئوری‌های مختلفی وجود داره که شاید جمهوری اسلامی در این بمبگذاری نقش داشته. بیشتر در مورد اون داستان بهمون بگو. اگه یه جستجوی ساده بکنید رو گوگل میبینید کپی روزنامه هایی که در اون موقع منتشر شده. حداقل در یک مورد روزنامه واشنگتن پست اون موقع یک مقاله رو منتشر کرده که سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA مطمئن هست که رد پای جمهوری اسلامی در این پرونده به چشم میخوره. کتابی هم ما در ایالات متحده 2-3 سال پیش دیدیم چاپ شد از یکی از خبرنگاران کنگره که در این مورد به تفصیل نوشته بود. در اون کتاب البته ادعایی هست که ما هیچ راهی نداریم برای که بخوام اونها رو ثابت کنیم یا خیر، ولی در اون کتاب ادعایی مطرح شده بود مبنی بر اینکه جمهوری اسلامی اون موقع به دنبال انتقام گیری بود پس از اینکه ناو USS وینسنت در خلیج فارس یک هواپیمای مسافربری ایران رو سرنگون کرده بود. جمهوری اسلامی به دنبال این بود که بخواد تلافی بکنه و واسه همین جریان بمبگذاری پن امریکن رو طراحی کرده بود که بسیاری از سرنشینان اون آمریکایی بودن. با این حال هنوز هم بعضی از مدارکی که در این مورد هست در مورد بمبگذاری لاکربی هست هنوز منتشر نشده. هنوز کیفرخواست‌ها بر اساس اطلاعاتی است که خیلی قدیمی هست. بنابراین این دادگاهی که الان داره در الکساندریا در شهر الکساندریا مجاورت واشنگتن دی سی برگزار میشه خیلی اهمیت داره، به خاطر که برای بار اول هست که وزارت دادگستری و سیستم قضایی آمریکا دسترسی دارن به یکی از متهمین اصلی و حالا میتونن مستقیما ازش سوال کنن آیا پای جمهوری اسلامی هم در این دادگاه مطرح خواهد شد، به میان خواهد اومد. ما شاهد این خواهیم بود و این دادگاه رو تعقیب خواهیم کرد. بنابراین اینطوری که میگه احتمالاً کسانی که نقش داشتن فارغ از اینکه که باشن نقش داشتن در این پرونده و شاید فکر میکردن که دیگه تمام شده الان با یک پرونده‌ای روبرو هستن که دوباره اسناد لاکربی رو با دقت بیشتری بررسی میکنه. ما حداقل میدونیم که در جریان اون پرونده یعنی جریان بمبگذاری لاکربی 2 نفر که در اون موقع به جهاد اسلامی سازمان جهاد اسلامی نزدیک بودند در این پرونده دست داشتند. سازمان جهاد اسلامی سازمانی است که دستورات و پول خودش رو سالهاست از جمهوری اسلامی میگیره و بعید نیست ناگهان الان در این پرونده مفری باز شه برای اینکه نقش اونها و نقش جمهوری اسلامی را مشخص شه. ممنونم از آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا.
این روزها اعتراضهای سراسری در ایران الهام بخش بسیاری از هنرمندان شده، از جمله شهرزاد شاکری، نوازنده ویولنسل که هفته پیش هم مهمان همین برنامه بود. این برنامه رو با پخش اجرای اخیر او از پس از یک رویا اثر گابریل فوره به پایان می‌بریم.